فرض کنید که من یه گروهی دارم بشه اینجا، من اینجوری رسمش میکنم بشه این گروه و اینجا مثلا بشه x1 یه چیز داشته باشم x2 یکی داشتم x3 همینجوری تا چیزهای دیگه که اینجا هستم xn. یه گروه دیگه هم اینجا دارم که من این گروه اجازه بدم با جی نشون بدم با یه اپریشن اینجا به اجازه بدید اپریشن x های من عدده اینجا راحت تر بگیم یه اپریشن اینجا تعریف میکنیم که جمع باشه. اینجا یه گروه دیگه است با ستای دیگه مثلا میگم y1 y2 مثلا y3 و همینجور میره تا y مثلا 8 m که با هم با اون n یکی نباشه عمدن. منتها اینجا اپریشنی که من دارم چیه؟ ضربه. فرض کنید که این گروه من طوری هست که اگه من تابعی مثل fx1 رو بهش بخورونم به من y1 رو میده و هم و منتها fx خودم این تابع رو من تعریف میکنم چی؟ به صورت e به قوه ix. تابع رو تعریف میکنم به صورت e به قوه تابع دیگه تعریف میکنم به صورت e به قوه ix. اون موقع x1 من میتونم اینجوری بنویسم معمولا هم اینجوری رسم میکنه میره به y1 طبق چی؟ fx1 fx1 من چیه؟ e به قوه ix1 درست؟ x2 من میره به y2 با fx2 و fx2 من چی هست؟ e به قوه ix2 درست؟ اگه من کامپوزیشن این دوتا رو انجام بدم میشه اول x2 رو انجام بدم بعد x1 انجام بدم کامپوزیشن اینا با چه اپریشنی؟ علاوه. درسته؟ اون موقع مجموعه این فرض کنید که میره به y1 به علاوه y2 فرض کنید که بره. اگه بره که اون شرط هم برقرار باشه خواهیم گفت همومورفیسم ولی بره به y2 با تابع چی؟ با تابعی که fx1 به علاوه x2 هست و تابع fx1 به علاوه x2 که این چون گروهه x1 و x2 میشه یکی از اینا مثلا x15 میشه y1 y2 هم میشه چی؟ y1 y2 هم میشه yکی از اینا مثلا y45 میشه فرض چون گروه دیگه باید بسته باشه دیگه fx1 x میشه چی؟ e به قوه i x1 به علاوه x2 درسته؟ حالا بیایید اون طرف ما این کار رو بکنیم. ما یه دونه y1 داریم اول بیاییم y2 رو انجام بدیم هرچیه بعد y1 رو با در این مورد چی؟ ضرب کردیم چیز ساده ایه y2 یه عدده کاری نیست انجام بدیم همونجوری که x1 یه عدده کاری نیست انجام بدیم حالا به طور کلی داشتیم صحبت حالا y1 ضرب در y2 بکنیم درسته؟ خب این میشه چی؟ y1 با توجه به این صحبت که کردیم برابر با چیه؟ fx1 درسته؟ که این برابر این برابر اینه درسته؟ اینم برابر با اینه. حالا y1 یعنی fx1 y2 یعنی fx2 درسته؟ بذار ببینیم این چی میشه fx1 حالا این برش می‌نویسم fx1 من چیه؟ e به قوه ix1 ضرب در e به قوه ix2 اگه بخواد اینا هومومورف باشن این طرف باید چی باشه؟ باید بشه fx1 به علاوه اینجا باید بشه چی؟ fx1 به علاوه x2 به این رابطه رو نگاه بکنیم fx1 به علاوه fx2 مساوی است با fx این اپریشن چیه؟ ضرب fy درسته؟ fx1 fx2 درسته؟ پس fx1 به علاوه x2 برابر با چیه؟ هست e به قوه ix1 به علاوه x2 درست؟ این دوتا با هم مساوی هستن؟ معلوم هستن ها؟ اگه هستن این دوتا گروپ با هم چیه؟ هومومورف هستن
درست؟ با توجه به صحبتایی که کردیم الان این دو تا گروه هومومورفن. افی که مپ میکنه جی رو به اچ هم با اینو تعریف کردیم. حالا قسمت جالب داستان، فرض کنید من اینجا یه عددی دارم توی یکی از اینا، مثلا x3 هست 2p، یه عدد دیگه هم که دارم هست 4p، یه عدد دیگه، چون اینجا عدد دیگه درسته، یه عدد دیگه هم اینجا دارم، پس من اینا رو بذارم حپا کنم. مثلا یکی اینجا هست 2p، یکی اینجا هست 4p، یکی هم اینجا هست فرض کنید 6p. حالا بقیه رو من کاری ندارم. خب f 2p میشه چی؟ f x1 که من 2p من میشه e به قوه i 2p، e به قوه 2i 2p میشه چی؟ 1. f دومی چیه؟ دومی x2 مثلا 4p بود، مساوی است e به قوه i 4p، i به قوه 4p اینم 1. درسته؟ جلسه قبل دیدیم دیگه 4p 6p اینا همه چیه؟ 1. و همینجور f 6p چی؟ ای به قوه آی 6p که اینم 1. یعنی چی؟ یعنی اگه من اینجا عددهایی داشته باشم مثل 1 2 4 10 مثلا 3 منهای 5 هرچی، 2p مپ میشه به این 1، 4p مپ میشه به این 1، 6p مپ میشه تازه هزار تا از این چیزا بی‌نهایت از اینا فرض کنید بی‌نهایت باشه میتونه مپ بشه به اینجا. رابطه بین این گروه با اون گروه چیه؟ دیدیم دو تا گروه با این تابع هومومورفن، درست؟ اینو ثابت کردیم. ولی الان دیدیم که رابطه منی تو وان داره، چند تا از اینا به یکیش مپ میشه، درست؟ پس باجکشن نداره. این که میگفتیم وان تو وان دلیل نداره که باشه و معنی نیست، معمولا هومومورف. پس این هومومورف چیه؟ اینجا می نویسم وان تو وان نیست و آن تو هم چی؟ نیست. ولی اینجا چی؟ همومورفیسم، ایزومورفیسم داره. امیدوارم با این مثال جا افتاده باشه تعریف همومورفیسم و که خیلی مهمه. حالا از این تعریف بگذاریم بریم به یه تعریف سومی که از دوتای اینا مهمتره، خیلی مهمتر از این دوتاست. علتش تئوری گالوا بر اساس این تعریف سومه در حقیقت، ولی تعریف سوم نمیتونستیم بکنیم اگه این دوتا رو باهاش آشنا نبودیم. در حقیقت اگه همومورفیسم نمیداشتیم میشه. درست شد؟ تعریف سوم خب چقدر صحبت کردم، این جلسه میتونیم تموم بکنیم توی 3 ساعت کردن. تعریف سوم وقتیه که شما یه گروه داریم. الان اگه دقت کردید دیدیم 2 تا گروه داریم و یکی رو مپ کردیم روی یکی دیگه که این با توسط یه فانکشنی انجام شد، یه تابعی انجام شد. گاهی ما داریم که یه گروه رو مپ بکنیم روی خودش، یعنی عوض این که به یه گروه دیگه کاملا متمایز هستن، این کجا و اون کجا، درست؟ الان روی خودش، یعنی مثلا چی؟ من یه گروه دارم اینجا جی، من اف جی رو مپ بکنم به خود جی. یعنی چی؟ یعنی اینجا من المان هایی دارم، مثلا اینو مپ میکنم به این، اینو مپ میکنم به این، اینو مپ میکنم به این. یه اینجور رابطه ای هست که خودشو با خودش مپ بکنه. یه چه درد بخوره ظاهرا، ولی خیلی به درد میخوره. ساده ترین چیزش نگاه بکنید برای اینکه راحت ببینید چقدر مهمه، با وجودی که ظاهر غلط اندازی داره. فرض کنید که من نگاه بکنید تقارن دارم، درسته؟ این شونه منو مپ بکنید دقیقا میشه این شونه. این انگشت منو مپ بکنید دقیقا میشه این انگشت. به ازای این انگشت اینو دارم، به ازای اینو دارم، به ازای اینو دارم، درسته؟ پس وقتی منو تقارنمو در نظر بگیری بیرون، خب این ور رو مپ بکنید به این ور یا این ور رو مپ بکنید به این ور، چی؟ میشه مپ کرد. در حقیقت این ایزومورفیسمه در این مورد، منتها در داخل خود این گروه، در خود منه.
ایزومورفیسم در درون یک سیستم، این ایزومورفیسم میشه دو تا گروه متفاوت، درسته؟ ولی الان ایزومورفیسم صحبت میکنم که در درون یک گروه، در خود گروه، همون گروه در حقیقت میتونیم ارتباط بدیم به چی؟ تقارن. پس این میشه این نوع ارتباط دادن و مپینگ که بهش میگیم اینجا به اف میگیم اتومورفیسم. و این کلمه فوق‌العاده مهمه، چون یه موقعی که میگم من اینو یاد میگرفتم، خب کلی اذیتم کرد که تا برسم به اینجا اتومورفیسم رو درک بکنم. اما در کسی که رشتهشون ریاضی اینا رو درک کرده چیز ساده هستن، خب چون از اول که میان تا سال 4 دانش چیز میرسن، ریاضی میرسن دیگه چی؟ اینا رو یاد گرفتن. ولی برای ماها که میایم از فیزیک یه دفعه میخوایم راجع به تئوری گروه یاد بگیریم و بعد بگن آها بنیانگذار اینم تئوری گالوا هست، حالا برای تئوری گالوا رو بفهمیم دیدیم که مشکل داریم. امیدوارم حالا الان دیگه مشکل ها. اتومورفیسم، مورف که دوباره همون آتوش چیه؟ آتو هم یعنی خود، یعنی ایزو یعنی سیم، هومو یعنی سیمیلار، اوتو یعنی سلف، یعنی با خودش چیز میشه، برمیگرده به خودش برمیگرده. و یه بهترین مثالی که من زدم چی؟ خود همین چی؟ تقارن. ولی بذارید راحت تر بکنم این بحثو، یه جور دیگه بگم. automorphism بنویسم اینجا automorphism. فرض کنید که این مجموعه ای که اینجا هست، این 4 تا المانی که اینجا هست با 4 تا المانی که اینجا هست خودشون به تنهایی گروه تشکیل بدن. مثلا اومدیم من جی رو نوشتم x1 x2 x3 x4 فرض کنید، همینجوری اومده x8 x9 و اینجوری رفته. ادامه بدیم. فرض کنید که این 4 تایی که اینجا هست یه گروه تشکیل بدن با هم دیگه. یعنی چی؟ یعنی اگه من بیام جدول کایلی رو تشکیل بدم x3 x4 x5، این ساختاری که اینجا هست اون شرایط گروه رو ارضا میکنه. حتما یکی از این آیدنتیتی هست، اینورس دارن، اسوسییتیو هستن و سیستم بسته است. درست؟ به این میگیم فرضاً F1 یه گروه دیگه، یه گروهی در دل این یکی گروه. اینایی که اینجا هستن هم یه گروه دیگه تشکیل بدن F2. یعنی من میگم x8 x9 مثلا داره نداره، مثلا x10 x11 اینا برای خودشون یه گروه تشکیل بدن. دوباره این 4 تا به خودی خود گروه هست ولی در دل این گروه، چون جزء المان‌های اینه. به F1 و F2 میگیم ساب گروپ G. درسته؟ پس F1 در این مورد و F2 بهش میگیم چی؟ ساب گروپ چی؟ of G. خب گروپ G چی داره؟ گروپ G اپریشنی داره. اپریشنش مثلا فرض کنید که این ستاره باشه. مال F1 چیه؟ مال اون ستاره است. پس منظور این که از یه گروه اینه، هم الماناش از این گروه هم اپریشناش. F2 هم چیه؟ از هم اپریشن داره. حالا من 2 تا ساب گروپ دارم در دل این. حالا اگه من بتونم توی بین این ساب گروپ یه فانکشنی پیدا کنم که اینو مپ کنه به این، اینو مپ کنه به این، اینو مپ کنه به این و اینو مپ کنه به این، وان تو وان و آن تو، یعنی ایزومورفیسم اینجا هست. اینو بهش میگیم یکی از اتومورفیسم های که ممکن چند تا اتومورفیسم در دل این من داشته باشم، ممکنه فقط هیچی نداشته باشم، ممکنه من یه گروهی داشته باشم همین 1 3 5 7 نیست. شما باید دقت بکنید ببینید که اگه فقط با 3 و 5 شما میتونید گروه تشکیل بدید؟ قطعا نه. چرا؟ چون آیدنتیتی نداره. حالا با 1 و 3 چی؟ میتونید تشکیل بدید؟ ببینید هست گروه میشه یا نه؟ با 1 و 7 با 1 و 5 میشه یا نه؟ با 1 و 3 و 7 چی؟ با 1 و 3 و 5 چی؟ اگه بتونید تشکیل بدید میشه ساب گروپ هایی که در دل این گروه هستن. گاهن هست، گاهن ما اصلا ساب گروپی نداریم.
ساب گروپش میشه خودش آیدنتیتی ساب گروپ میشه خودش، بهش میگیم ساب گروپ آیدنتیتیش. ولی در یه مواردی هستش که آیدنتیتی نیست، چند تا از اینا هست. اینو بهش هر کدوم از اینا رو که بتونیم این مپینگ رو تعریف بکنیم یک به یک و آنتو یعنی آیزومورفیسم در دلش باشه، بهش میگیم چی؟ یه اتومورفیسم. حالا نگاه بکنیم برای اینکه بهتر جواب بدیم. منو نگاه بکنید، این دست من به خودی خود یک عضو کاملیه و یه قسمتی از منه. این یه کارهایی میتونه بکنه که من اصلا کنار بشینم هیچ دخالتی ندارم، بقیه بدن من. این میتونه یه کارهایی بکنه که باز من کنار بشینم و چی اصلا دخالتی ندارم. کارهایی که این میکنه با کارهایی که این میکنه کاملا خیلی متفاوته. به میگیم راست دست، به میگیم چپ دست، درسته؟ وقتی که اینجوری میچرخونه اینجوری بچرخونه، دو تا کاملا ضد همه. خب بنابراین اپریشناشون یکی نیست. خب اگه بخوایم اونجوری در نظر بگیریم، حالا در سیستمی که من دارم، حالا به عنوان پیچیده اپریشنشو بیاریم کنار، فقط فرض کنید من بتونم بگم این یک قسمت از من، این یک موجود کامل، یک موجود کامل، ولی قسمتی از من بدون من بی‌معنیه، ولی با هم دیگه چی؟ من میشه. درسته؟ ولی من پاهام اینجوری، پاهام به هم دیگه میتونه من بشه. درسته؟ ریه هم اینجوری، چشم هم اینجوری. درسته؟ نمیدونم گوش هم اینجوری. پس می‌بینید که چند تا من اتومورفیسم دارم. خیلی زیاد. درست؟ بسته به اینکه یه موجودی چقدر اتومورفیسم داره، نقش خیلی مهمی بازی میکنه در صحبت‌های ما. هر کدوم از این اتومورفیسم‌ها، این دوتا با هم، یکی با هم، اینا یه اسمی میذاریم باهاش. میگیم اتومورفیسم اولی، مثلا میگیم اوتو یک، اوتو دو. و این اتومورفیسم ها رو بین چیزها، ساب گروپ ها مثلا مطالعه میکنیم. مجموعه اتومورفیسم ها با هم دیگه یک گروه جدیدی تولید میکنن. این گروه جدید رو مثلا من بیان با مثلا فرض کنید چی، مثلا با ام نشون بدم، میشه اوتوی یک، اوتوی دو و همینجوری چند تا. مجموعه اینا با هم دیگه دوباره یک گروه تشکیل میدن. این گروهی که تشکیل میشه بهش میگیم گروه گالوا. خب بهش میگیم گالوا گروپ، که می‌نویسیم گل مثلا فلان. گروه گالوا. گالوا تئوری اولین میخشو زدیم. اولین میخ گالوا تئوری اینجا زدیم که کلی وقت می‌بردم تا اینجا برسیم. اما هم تقریبا یک ساعت خورده صحبت کردیم. ولی الان خیلی ابتداییه، خیلی ابتداییه. خواهید خیلی زیباتر، خیلی زیباتر. با این مثالایی هم که زدم خیلی زیباتر. پس آوتومورفیسم نقش بنیادی نیست. اصلا میگیم که آوتومورفیسم تئوری گالوا یعنی آوتومورفیسم. منتها آوتومورفیسم گروپ نیست، یه چیز دیگه است. الان میگیم. الان هم راجع به اون صحبت. باز شد؟ خیلی خوب. گاهن اتومورفیسم هایی هم داریم که فقط با جابجا کردن چیز به دست. مثلا فرض کنید که یه اتومورفیسم برای ما ممکنه الان به نظرتون بیاد یک گروهی رو تشکیل بدید که از یک منهای یک آی منهای آی. این چیه؟ این ریشه های معادله درجه سی یادتون هست؟ x مساوی یک. وقتی با این اومدیم رسم کردیم چیه؟ that's complex plane ایمجینری. دیدیم که یه دونه مثلث، درسته؟ که یک ریشه‌اش اینجا بود، یکیش اینجا، یکی اینجا. حالا اگه x4 مساوی یک و ریشه هاشو به دست بیارید، خواهید دید که یکیش میشه یک، یکیش میشه منهای یک، یکیش میشه آی، یکیش میشه منهای آی. یعنی یه دونه مربع هست، مربعی که 45 درجه شرقیه. اینا 90 درجه است. خب این میشه ریشه های چیز. حالا تقارن‌های درسته؟ همونجور که تقارن‌های اون رو صحبت کردیم، پرمیوتیشن یا روتیشن. حالا اگه شما بیایید این یه گروه تشکیل میده، یعنی شما اگه بیایید یک منهای یک آی منهای آی بنویسید، اینا که اینجا به دست میارید خواهید دید که یه دونه گروه تشکیل میده، آیدنتیتی هم داره، اینورس آی منهای آی هست، کامپلکس کانجوگیتشه
و نهایتا این رس یک منهای یک. درسته؟ کاملا مشخص. حالا اگه من بیام به جای اینا یک گروه دیگه بنویسم یک آی منهای یک منهای آی، یک آی منهای یک منهای، بریم به جای یک آی دوتا جاشون عوض کرد، این میشه یک گروه دیگه، ولی باز هم گروهه. این گروه با این گروه چیه؟ چون راجع به یه چیز صحبت میکنم، راجع به مربع دارم صحبت میکنم، بیشترش آتومورفیسم بینشون هست. خب فعلا واردش نمیشیم، در ما نمیخوریم. خب پس من میمدم چیه؟ اتومورفیسم هم بخوایم صحبت بکنیم، میگیم که اف من جی رو روی جی چیز میکنم، بهش میگیم automorphism، که میتونیم بگیم که ساب گروپ ایزومورفیسم ایزومورف ها ساب گروپس. ساب گروپ های یه دونه چی؟ یه دونه گروپ. حالا بحث من از گروه میام بیرون. از گروه میام بیرون، یه بحث دیگه ای رو شروع میکنم، همون چیزی که دیگه یکی از کارهای ساختار آقای گالوا آوردن این بحث ها هست که چی؟ این ایزومورفیسم و اتومورفیسم و چیزا کار گالوا نیست، قبل از گالوا است. گالوا از اینجا تقریبا شروع میشه، از اون استفاده میکنه. حالا این ستایی که من گفتم، اوتومورفیسم، homomorphism و ایزومورفیسم، خصوصا در کاتگوری تئوری فوق‌العاده مهم‌تره. منتها الان نمی‌وارد بحث کاتگوری تئوری بشم، کلاس اصلا خواهیم داشت که قسمتی از ریاضیات پدیده‌ای کاتگوری تئوری راجع بهش صحبت خواهیم کرد. حالا که خیلی زیباست، از اون شاخه‌های ریاضی که من به اصطلاح عاشقشم، خیلی خوشم میاد و شما خواهید دید چرا. ما گروه رو تعریف کردیم با که یه ستیه و به علاوه چی؟ یه اپریشنی. حالا در حالت کلی ما اینو بنویسیم. ما میخوایم حالا یه ساختار جبری تعریف بکنیم که شامل ست هست. حالا با اف نشون میدم، شامل دوباره ستیه که میتونه فاینایت باشه، اینفینیت باشه. درست مثل این که میتونه فاینایت باشه، فاینایت گروپ، اینفینیت گروپ. و شامل چیه؟ یه اپریشن نیست، دو تا اپریشنه. به جای یک اپریشن دو تا اپریشن داره. پس الان با یه ساختار جبری بخوایم آشنا بشیم که خیلی شبیه گروهه، خیلی، ولی اونجا که یک چیز بود، اپریشن بود، الان دو اپریشن بود. خصوصا این چیزی که هست، این ساختاری که هست، وقتی با عددها ما سر کار خصوصا داریم، بهش میگیم فیلد. به خاطر ما اف نشون بدن. پس اینو بذاریم اینجا بمونه، میرسیم که قسمتی از همونه راجع به فیلد صحبت کنیم. فیلد چیه؟ فیلد میدان. و دیدید که ما کلی راجع به میدان صحبت کردیم. میدان الکتریکی، میدان الکترومغناطیسی، میدان گرانشی و درست. الان فیلد در انگلیسی مثل معنی مزرعه است دیگه. کلمه فیلد یا مزرعه اصلیش برمیگرده از چی؟ به خود همین گالوا اینا. اونو اسم در زبان فرانسه است. که در زبان فرانسه یه چیزی مثل کورپا میگه، بدن. چون در آلمانی ما میگیم چی؟ کورپا، که در همین هم هست واقعا کورپا. مثلا میگیم مزرعه، در انگلیسی میشه مزرعه. مزرعه میشه چی؟ مثلا مزرعه گندم. مزرعه گندم ما چی صحبت میکنیم؟ گندم ها. در مزرعه گندم شما راجع به خرگوش که صحبت نمیکنیم. وقتی میگیم مزرعه گندم، ست مزرعه گندم چه چیزایی درش داره گندم؟ درسته؟ ست یا فیلد انسان ها. فیلد انسان ها میشه من شما و 7-8 میلیارد آدم دیگه. همش چیز. و وقتی راجع به فیلد انسان صحبت می‌کنیم، راجع به انسان دیگه اونجا ما خرگوش کار نداریم، نمیدونم شلغم هم کار نداریم اونجا. درست؟
حالا همینجوری که در گروه ترکیب دوتا دوباره یکی از اون اعضا رو میده، درسته؟ در مورد مثلا در مورد انسان هم اینجوری، دوتا انسان با هم دیگه چی؟ میتونن یه موجود جدید بچه‌ای تولید کنن انسان. جزء باز هم سیستم بسته است. اگه دوتا انسان با هم ازدواج کنن اونجا مثلا یه دونه خرگوش کنن یا خب یه سیستم بسته نیست، کلوز نیست. ولی خوشبختانه کلوز هست. بگیره الان مثلا ممکن بود من خرگوش بودم. و چون من گفتم در مورد عدد صحبت میکنیم، ما دو تا در مورد عدد اگه بخوایم دو تا اپریتور داشته باشیم، اپریشن داشته باشیم، دو تا کامپوزیشن داشته باشیم، چیه؟ یه ستیه یا علاوه یا ضرب، میتونه منها و تقسیم هم باشه، درسته؟ ولی چون منهای اینورس اینه، تقسیم هم اینورس اینه، ما صرف نظر میکنیم. ما فیلدهایی رو در نظر میگیریم که همین دوتا هست. تعریف میکنیم چه ویژگی داشته باشه. هر فیلدی باید یه ستی باشه. این یک. پس میگیم که تعریفاش میگیم یه ست باید باشه. set of elements. که مثلا در این مورد چی؟ اگه به علاوه اینا بخوام صحبت کنم میگیم numbers. دوم، حتما باید آیدنتیتی داشته باشه، مثل گروه. خب پس میگیم آیدنتیتی باید داشته باشه. منتها آیدنتیتی این یه چیزه، آیدنتیتی این یکی چیز دیگه است. هر اپریشنی برای خودش آیدنتیتی خاصه. آیدنتیتی این لامپایی که دست نزن پریمیوت نکن. آیدنتیتی اون مثلث اینه که دست نزن روتیت و فلیپ نکن. با هم متفاوت هم، ولی آیدنتیتیه دیگه، درسته؟ پس باید آیدنتیتی داشته. ولی چون اینجا ما چیز داریم، پس میگیم که دو تا باید آیدنتیتی داشته باشیم. یکی اینجوری بگیم آیدنتیتی مخصوص به علاوه، بهش میگیم ادیتیو. حالا اینجوری بنویسم ادیتیو و چی؟ مولتیپلیکاتیو. که اینو من خوشبختانه دارم که یکیش صفره، اون یکی هم چیه؟ یکی. این آیدنتیتیه ادیتیوه، این آیدنتیتیوه دیگه بدونیم، درست؟ سوم، هر عضوی که آبه، مثلا میگم آ، ب و اینایی که الان خواهم گفت، همشون تعلق داره به چی؟ به اف. هر ستی که هست باید میگیم ابلیان باشه. ابلیان باشه، دو جور ابلیان باشه. ابلیان بسته به دوباره چیه؟ اپریشن من داره. من به علاوه یه ابلیان هست، آ به علاوه ب باید مساوی ب به علاوه آ باشه. مولتیپلیکیشن هم چی؟ یه ابلیان هست، آ ضرب در ب مساوی ب ضرب در آ. پس ابلیان باشه، دو تا ادیتیو، معنیش چیه؟ یعنی آ به علاوه ب مساوی ب به علاوه آ باشه. و یکی هم چی؟ مولتیپلیکاتیو. یعنی چیه؟ یعنی آ ضرب در ب مساوی ب ضرب در آ. باید اینم باشه. حتی بخواد اف اسمشو بتونیم بذاریم فیلد. چهارم، باید هر عضوی اینورس هم داشته باشه. پس اینورس هم باید داشته باشه، درسته؟ که باز دوباره ادیتیو اینورسش چیه؟ اینورس هر عضوی مال آی منهای یک مساوی چیه؟ منهای آست. اینورسش، درسته؟ اینورس یعنی چی؟ یعنی اون عضو به علاوه یه چیزی بکنم که بشه آیدنتیتی، درسته؟ این تعریفشه دیگه. بیا اینجوری بنویسم آ منهای یک. اپریشنش اول اینجوری بنویسم. حالا اپریشن من چیه؟ به علاوه است. آ رو با چی جمع کنم؟ در مورد به علاوه هم چیه؟ این چیز من آیدنتیتی صفره. آ رو با چی جمع کنم؟ میشه منهای. درسته؟ در مورد مولتیپلیکاتیو
باید آ رو به چی من ضرب کنم که بشه 1. درسته؟ به آ منهای 1 باید ضرب کنم که بشه 1 دیگه. درسته؟ آ منهای 1 من باید چی باشه؟ 1آ. درسته؟ پس میشه چی؟ آ منهای 1 من باید مساوی چی؟ 1آ باشه. به یه شرط آ مخالف 0 باشه. پس ما فقط در عضو 0 توی این 0 باید احتیاط بکنیم که اونجا ما این اینورس رو نداریم. در غیر این صورت باید چی؟ این باشه، این برقرار باشه. آخرین شرطش، پنجمین شرطش این که دیستریبیوتیو باشه. دو تا اپریشن با هم آ در ب به علاوه 3 مساوی باشه با آ در ب به علاوه آ در 3. ها مولتیپلیک بهش بگیم دیستریبیوتیو. ها کاش اسمش اول نمیشه، نویسن دیستریبیوشن. دیستریبیوتیو باشه. اگه اینا باشند ما میگیم که اون ست من یک فیلد تشکیل میده. درست شد؟ با این تعریف اجازه ببینیم که ما الان چه فیلدایی داریم. مثلا اعداد ریل که من خوشم نمیاد. الان هرچی بریم جلوتر بیشتر متوجه خواهید چرا من خوشم نمیاد. من بگم امیدوارم که اینجوری باشه که شما رو قانع بکنم شما خوش نمیاد. مثلا دنیای ریل، اقلیم ریل، اعداد ریل برابر با چیه؟ یه ستیه که منهای 2 منهای 1 0 1 2 ولی یادمون باشه توی اینها همین محور ریل دیگه این 0 تا به علاوه بینهایت این و تا منهای بینهایت این و هر عددی که هست فقط اعداد صحیح نیست. مثلا 2 1 و 2 دهم هست 2 و 3 دهم هست. خب اعداد ریل دیگه. درسته؟ منهای 56 و 4 صدم هست هرچیز. خب این الان فیل تشکیل میده یا نه؟ میده. چرا؟ همون صحبتایی که گفتم. اولا چی؟ اولا این که ست. دوم این که اون ست که من مثلا یادم هست ست و کلوز باشه. یعنی ترکیب اونا هم چیز اون کلوز بودن یادم ببخشید اون اضافه بود. باید کلوز باشه. حالا هر عددی شما اینجا بگیرید درسته؟ با هر عملیاتی که به علاوه یا منها ببخشید و زن انجام بدید بین این عدد و این عدد دوباره میشه عدد اینجاست. درسته؟ زن بین این عدد و این عدد دوباره اینجاست. حالا دقت بکنید آیدنتیتی داره چون 1 داره 0 هم داره آیدنتیتی داره هم برای هر دو اپریشن. اینورس اینجا 2 دارید اینجا 1 دوم دارید. اینجا مثلا منهای 4 دارید درسته؟ اینجا منهای 1 چهارم دارید. درسته؟ پس برای اینکه اینورس هم هست 0 هم که چی؟ اکسکلود کردیم پایز کردیم. دیستریبیوشن هم 0 همه مورد شرایطی گفتیم در این مورد 0 میکنم. پس میگیم اعداد ریل فیلد تشکیل میاد بهش میگیم فیلد اعداد ریل. اعداد طبیعی چی؟ الان طبیعی ما استفاده میکنیم برای شمردن میشه 1 2 که اعداد صحیح هم دیگه. درست میشه این فیلد تشکیل میده یا نه؟ خب نمیده. چرا نمیده؟ چند دلیل. اولا اینکه من آیدنتیتی 0 ندارم اینجا. درست؟ دوم اینکه اینورسی هم که من دارم بشه مثلا هر عضو باید اینورس داشت. اینورس 3 میشه چی؟ 1/3. من 1/3 ندارم. درسته؟ اینا فقط اعداد صحیحه. ببینم به چند تا دلیل اعداد طبیعی فیلد نیستن. وقتی نیستن به درد ما نمیخورن. به طور خلاصه دیگه چی؟ دیگه اعداد اینتیجر چی؟ اینتیجر اگه بنویسم باید همینجوری بنویسم. اینجا منطقه شما میدونید که الان اینا همش اعداد صحیح هستن. whole number. اینجا این فیلد هست کنه. خب نیست. چرا؟ مهمترین دلیلش بقیه داستان رو میگیم. یکی واسطه بود اینجا شکار بکنن با تفنگ و اینا و بعد یه دوستش از اونجا رد میشه میگه این همه چیز رفت تا حالا همه شکار نکرده چند ساعت اینجا. گو آره ولی خب دلیل دارم. میگه چنده؟ میگه 1001 دلیل. میگه خب یکیش مثلا میگه اولین دلیلش اینه که تفنگ من گلوله نداره. اون طرف میگه 1000 تا دلیل دیگر هم بخشیدم به خودت.
حالا اینجا فقط یک دلیل بگیم بقیه‌اش رو می‌بخشیم. دو اینورسش میشه چی؟ یک دو. اینجا نیست. درسته؟ منهای 5 علت اینورسش میشه منهای 1 نیست. چون این عدد صحیحه. پس اینا چی؟ فیلد نیستن. ولی این فیلده. حالا عدد رشنال چی؟ این خیلی مهمه. من از این خوشم میاد. عدد رشنال Q یعنی این عددهایی که اینجا هست ولی به جای اینا مثلا می‌نویسیم A B بعد اینجا 0 اینجا بنویسم منهای A منهای B حالا اینجوری بنویسیم این هم که تا بعد نهایت اینا بهش میگن عدد رشنال. هر کدوم از این عددها A که این اینتیجره و این n هم که اینجا هست اینتیجره. درسته؟ بهش میگیم عدد کسری رشنال. رشنال عدد کسری. خب در این مورد چی؟ آره اینا چیز هستن فیلده. فیلد خیلی مهمه، بهترین فیلده در حقیقت اینجوری بگم برای شروع کار. برای اینکه 0 داره آ میتونه یکم باشه بس آیدنتیتی هم داره. دوم اینکه اینورس هم داره. اینورس ادیتیو آ منهای آ هست داره. اینورس ادیتیو ب منهای اینورس ضرب هم داره. اینورس ب هست چی؟ 1 به او. 1 به او عدد کسری این 1 این ب. درسته؟ پس اینورس داره. هر دو تا اینورس ها رو داره. هر دو تا آیدنتیتی ها رو داره. بعد دیستریبیوتیو هست. کلوز هست. یعنی شما آ رو به ضرب بکنید میشه یکی از عددهایی که اینجاست. درسته؟ آ رو به ب نمیدونم جمع بکنید یکی از درسته؟ و نهایتاً ابلیان هم هست. آ به ب مساوی ب هاست. درسته؟ آ به علاوه هم مساوی ب به علاوه است. پس این چیه؟ فیلد. ها؟ کامپلکس نامبرها چی؟ کامپلکس نامبرها هم چی؟ این هم فیلده. چرا؟ چون به جای هر عضوی که اینجا هست شما فقط خواهید گفت به جای z خواهید گفت m به علاوه n آ که m و n دوباره اینتیجرها هستن. m به علاوه n آ درسته؟ یا اصلا بهتر بگم m و n هستن چیزا رشنال ها. خیلی وضع کن به جای m مثلا میتونید هر عدد رشنال بذارید. 1 2 خود عددهای صحیح 1 5 میشه 5 یکم دیگه. پس رشنال. پس به جای m و n شما اگه رشنال بذارید میشه z. حالا اگه دقت بکنید z1 ضرب در z2 مساوی z2 در z1 که قبلا دیدیم تو کلاس هم. درسته؟ دو تا عدد چیزو چه کامپیوت میکنن با هم دیگه. ابلیان هستن عدد کامپلکس. این z به علاوه یه z دیگه میشه یه z دیگه. درسته؟ هیچ فرق نمیکنه. z1 به علاوه z2 مساوی z2 به علاوه z. z1 ضرب در z2 مساوی z2 ضرب در z1 و نتیجهش میشه یه z دیگه. z3. خب اینا همه رو دیدیم. اینورس داره. آره. به جای مثلا z مساوی m اینورسش میشه 1 بر m به علاوه n. خب این میشه چی؟ خب صورت مخرج اینو یه دونه به m منهای n i ضرب بکنیم. m به علاوه n i در m منهای n i فرق. خب صورت من میشه همون m منهای n i. مخرج من میشه m2 چی؟ منهای n2 به علاوه n2 که این میشه یه عددی. خب که صفر هم نیست. حالا این تقسیم بر یه عدد این تقسیم بر دوباره میشه یه دونه از همین نوع چیز. پس می‌بینیم که از بقیه شرایط اضافه می‌کنیم. اتفاقاً یکی از چیزهای جذاب فیلدهای جذاب ما چیه؟ کامپلکس نمبرز. خب این تعریف فیلد میشه خیلی دقیق‌تر ریاضی دقیق‌تر از اینا تعریف ولی به درد ما نمی‌خوره. خیلی هم متفاوت چیزی باقی نمون من در تعریف فیلد بخوام بهش اضافه ولی میشه یه خورده ریاضی وارتر گفت. اونایی که در دانشکده ریاضی هستن یه خورده دقیق‌تر از این به اصطلاح دقیق‌تر نه بگیم more rigorous بهش بگیم ریگور بیشتر. خب حالا چه اینا رو گفتم؟ برای اینکه آقای گالوا از همینجا شروع میکنه از تعریف فیلد شروع. من میگم کسی هست که مطمئن نیستن این حرف رو میزنم اولین بار اصطلاح فیلد رو حالا ممکنه کلمه‌ش رو نه شاید هم کلمه‌ش از همین شروع میشه از همین آدم شروع میشه. خب شما بیاید یه معادله رو ما میخوایم حل کنیم x2 منهای 2 مساوی 0. اول اینجوری بگیم
x2 منهای حالا بگیم 4 مساوی 0. درست؟ x2 منهای 4 مساوی 0. اگه رو حل کنیم دو تا ریشه داره دیگه. x1 ببین یواش یواش داریم میریم کارهای گالوا لاگرانژ میشه 2 x2 میشه چی؟ منهای. درسته؟ اگه من بخوام راجع به این معادله صحبت کنم یعنی و علاقمندم به ریشه های این معادله، یعنی علاقمندم به این دو تا عدد. این دو عدد در کدوم فیلدن؟ در فیلد اعداد. من دیگه نمیگم ریل، درسته؟ چون یواش یواش ما ریل از مغزمون بیاریم بیرون. من میگم فیلد اعداد رشنال. فیلد اعداد رشنال. چرا؟ چون اینجا من 0 دارم، اینجا 2 دارم، اینجا منهای 2 دارم. میتونم حتی از این کاملترم بگم بگم فیلد اعداد کامپلکس، ولی فعلا میذاریم رشنال چون بنیادی تره. فیلد اعداد. بنابراین من فیلد فقط کیو رو داشته باشم میتونم راجع به این معادله صحبت کنم. صحبت لاگرانژ چی بود؟ لاگرانژ میگه که ما میخواهیم با مطالعه این دو تا ریشه که معنی چی؟ پرمیوتیشن ها به ساختار این پی ببریم، شخصیت اینو بشناسیم، ویژگی هاشو بشناسیم. خب این دو تا ریشه برای اینکه من درک کنم باید تو این فیلد، درسته؟ در یه فیلدی باشن اینا دیگه، میشه این فیلد. درست؟ حالا بیایید اینو در نظر بگیریم. بنویسم x2 به علاوه 1 مساوی 0. این معادله رو بخوایم در همون چارچوب مطالعه بکنیم. خب این دو تا ریشه داره. یکیش هست آی، یکیش هم هست چی؟ منهای آی. درسته؟ حالا بخوام من این رو مطالعه کنم در چه فیلدی میتونم مطالعه کنم؟ قطعا تو این فیلد نیست، چون من اینجا نه آی دارم نه منهای آی دارم. برای اعداد رشنال آی و حالا منهای آی بی‌معنیه. بنابراین اون فیلد دیگه به درد ما نمیخوره. مجبوریم بریم فیلد دیگه انتخاب بکنیم. فیلدی که اینجا هست چیه؟ فیلد کامپلکس نامبر هست. ریل، ایماجینری و کامپلکس نامبر. حالا اتفاقا این دوتا افتادن اینجا توی این صفحه، ولی میتونه هر جایی این باشه. پس برای اینکه من این معادله رو بتونم بررسی بکنم در فیلد کامپلکس نامبر ها صحبت کنم. ولی به نظر بیاد اگه فقط هدف من اون معادله باشه و واقعا هدف ما شما وقتی که در معادله درجه 5 به شما میدم، هدف حل کردن اون معادله درجه 5 چیز دیگه که نیست. با درجه 6 در اون لحظه کاری ندارید شما. با معادلات مثلا فرض کنید که نمیدونم نوریستوکس هم اون لحظه کاری ندارید. من اون چیزو می‌خوام برده. اون موقع من یه فیلدی که لازم دارم بهش بگیم که این فیلد من برای مطالعه این خیلی گنده است، اما خیلی بزرگی. من در مورد این ماده فقط به این احتیاج دارم، درسته؟ یعنی به اینجا اصلا به این قسمت احتیاج ندارم. یک جوری باید به حذفش بکنم اگه می‌خوایم کار ما راندمانش بهتر بشه، دقیق‌تر بشه. اینا درست؟ الان برسیم بهش. حالا بیایید این معادله رو در نظر بگیریم. مثلا فرض کنید که یه معادله درجه 4 دارم که هست x2 منهای 4 در x2 به علاوه 1 مساوی 0. یعنی من ضرب بکنم میشه x4. خب منهای 4 تا x2 اینجا دارم به علاوه x2 اینجا دارم میشه منهای 3x2 منهای 4 مساوی 0. اینا هست الان فعلا ندیده بگیر. فرض کنید یکی به ما این معادله رو داده، میخواد اینو حلش بکنیم، درسته؟ پس من اینو فعلا صرف نظر بکنید ازش. یعنی اگه تو حافظم من قبلا فکر میکردم اینو می‌نوشتم. بگم حالا یکی به شما اومده به جای این معادله و به جای این معادله اینو داده به شما، میگه اینو شما ریشه هاشو مطالعه بکنید. خب ریشه های این 4 تا ریشه هست. 1 2 3 4. کجا هستن اینا؟ در یه فیلدی باید من تعریف بکنم. خب من میدونم که ممکنه اولش آدم متوجه نشه بگه که خب همه اینا رو من دارم این چیز میکنم. نیست. این کافی نیست. چرا؟ چراشیم؟ من میتونم اینو تبدیل کنم به این معادله که x2 به علاوه 1 هست ضرب در x2 منهای 4 مساوی 0.
بعد میدونم که این دو تا ریشه داره، x1 هست i، x2 هست منهای i، این هم دو تا ریشه داره، x3 هست 2 و x4 هست منهای 2. پس 4 تا ریشه من دارم. خب دوهای من با آی های من خیلی فرق نداره نوشتنش. ببخشید. درسته؟ اگه من بخوام با این فیلدی رو مطالعه کنم کلاس هم رفت. از نمیتونم. من این فیلد رو درسته؟ باید تکمیلش بکنم که بتونم اینا رو مطالعه کنم. پس به جای این باید با چه فیلدی مطالعه کنم اینا رو؟ با فیلد کامپلکس نامبرها. درسته؟ چون کامپلکس نامبرها عددهایی هستن از نوع آ به علاوه به آی. بنابراین این ریشه من میشه هست 0 به علاوه یه دونه آی این هست، 0 منهای آی این هست، 2 به علاوه 0 آی این هم هست، منهای 2 به علاوه 0 آی. بنابراین با فیلد کامپلکس این معادله رو اگه بخوام ریشه هاشو مطالعه کنم چیشو مطالعه کنم؟ پرمیوتیشنشو مثلا تقارن پرمیوتیشن ها رو مطالعه کنم، اون توابع سیمتریک رو مطالعه کنم. اگه بخوام مطالعه کنم باید در این فیلد باشه، نه در فیلد کیو. ولی این فیلد خیلی زیاده، از سرمون هم زیاده. این تنها تفاوتی که با فیلد کیو دارم من اینجا اینه که ما یه دونه آی و منهای آی بهش اضافه کرده. دیگه چه لزومی داره که مثلا میگم در این کامپلکس پلین که هست من که به اینجاها احتیاج ندارم هیچ کدوم فقط به این ها احتیاج دارم، یا بگم در این محدوده احتیاج دارم. میگم پس بگم من میام برای اینکه اینو حل کنم فیلد کیو رو اکستند میکنم. اکستند کردن یعنی توسعه‌اش دادن، تعمیمش دادن. اکستند میکنم به چی؟ به فیلد سی. برای این بخوام اینو حل بکنم درسته؟ به این بحث میگیم فیلد اکستنشن. یکی از کارهای مهم گلوا همین فیلد اکستنشن. یکی از فصلهای کار در کتاب بحث فیلد اکستنشن هست که الان امیدوارم بتونم توضیح بدم. ولی خب همونجوری که گفتم فیلد سی خیلی بزرگیه، مثلا حیفه اینجوری بگم انگار شما برای اینکه یه دونه پیچ رو باز بکنید که یه دونه آچار مثلا 1/4 احتیاج دارید کل جبر ابزار رو بیارید اینجا. اگه میدونید این 1/4 از جبر ابزار فقط شما میرید آچار 1/4 رو میارید. درست؟ پس من میخوام اینو کوچیکیش بکنم، یه آچار بیارم، آچاری که فقط آی و منهای آی توش باشه. اون موقع من میخوام برم اکستندش بکنم به smallest extension، یعنی دیگه کوچکترین مقدار، به جای جبر ابزار یه ابزار دارم. پس کیو رو میخوام smallest extensionش رو به دست بیارم. اون smallest extension اینه که میام خود کیو رو انتخاب میکنم که باید باشه و اینو میگیم بنیادی ترین فیلدی که ما داریم به جای اعداد ریل. بعد اینو میاریم میگیم یه اینجور اصطلاحی میذاریم بهش، میگیم adjoin میکنیم با آ. adjoin کردن یعنی اضافه کردن روش، از کلمه join میاد دیگه. آی رو فقط adjoin یعنی میاریم اینو استفاده میکنیم فقط یه دونه آی رو برای تصویرشون این دو تا چیز رو بهش اضافه میکنیم. حالا این فیلد جدیدیه، این یه فیلد جدیده متفاوت از این فیلده. چرا؟ این در خودش آی هم داره، یه دونه آی اینجا داره یه منهای آی اینجا داره، بنابراین میتونم ریشه های معادل رو صحبت کنم در ولی پس این اکستنشنیه، ولی در مقایسه با این هم اکستنشنیه. این کوچکترین فیلد ممکنیه که من میتونم داشته باشم تا اینو مطالعه کنم. این خیلی مهمه، کوچکترین اکستنشن ممکن. smallest. پس این از این خیلی کوچکتره، چون همینجوری که گفتم فیلد سی همه اینجا هست، ولی فیلد کیو آی میشه کیوی که قبلا دارم یکی نقطه یکی نقطه تموم شد رفت. بهش بگیم adjoin نیست و فوق العاده مهمه این بحث. خورده حوصله بکنید بریم جلوتر. فراموش نکنید همیشه من دنبال smallest extension هستم.
حالا بیایید یه چیز دیگه، بیایید این معادله رو در نظر بگیریم. x2 منهای 2 مساوی 0. خب ریشه های این چیه؟ خیلی ساده است. میگیم x این یکیش هست رادیکال 2 1، x2 هست چی؟ منهای رادیکال 2. درسته؟ اگه این معادله رو من میخوام مطالعه کنم ریشه هاشو چی؟ چه فیلدی؟ فیلد کیو؟ این فیلد کیو 0 1 2. خب توی فیلد کیو من رادیکال 2 دارم؟ معلومه ندارم. چرا؟ چون رادیکال 2 رشنال نیست. رادیکال 2 این رشنال نامبره. در دوره راهنمای خود ما هیچ وقت نمیتونیم اینو به صورت آ به اون بنویسیم. درسته؟ هرگز. چرا؟ چون فرض کنیم که بخوایم بنویسیم. اگه بنویسیم دیگه اثباتشه دیگه. شاید وقت دارم تلف میکنم. ولی برای کسایی که حالا یادشون رفته یا دقت نکردن، اگه من بتونم اینو به صورت آ بنویسم یعنی این کسره. کسری یعنی دیگه آ به تقسیم میشه. ساده ترین حالت مثل 1/3 مثلا. مثل 2/3. درسته؟ پس آ به تقسیم نیست، به قابل تقسیم نیست. خب اگه من طرفین به توان 2 برسه میشه 2A2 B2. A2 مثل چی؟ 2B2. چون به هر عددی باشه مهم نیست، به 2 ضرب بشه میشه زوج. درسته؟ پس این میشه عدد زوج، ایون نامه. این عدد به توان 2 شده زوج. چه عددی به توان 2 میشه زوج؟ خودش هم بشه زوج. یعنی آ هم بشه چی؟ زوج. حالا نتیجه گرفتیم هم آ اگه زوجه یعنی چی؟ به 2 قابل تقسیمه. ولی ما قبلا گفتیم آ به هیچ قابل تقسیم نیست. برای ببینیم که غیر ممکنه رادیکال 2 رو ما بنویسیم چی؟ به صورت کسر، و به خاطر این میگیم چی؟ رادیکال 2 رشنال نیست، این رشنال هست. اگه این رشنال هست یعنی توی این عددها من هیچ کسی پیدا نمی‌کنم که این ریشه رو بذارم و یا این ریشه رو بذارم. بنابراین مطالعه این معادله در فیلد کیو بی‌معنیه. خب اکستندش می‌کنیم. اینو چطوری اکستندش کنیم؟ درست مثل آی رو از کجا آوردیم؟ ما آی رو که نمیدونستیم چیه. ما آی 2 رو میدونستیم چیه که منهای 1. بعد اومدیم از طرفین رادیکال گرفتیم، اسم منهای رادیکال 1 گذاشتیم آی. درست؟ بعد اومدیم نهایتاً اونو ابداع کردیم که اینجا آی باشه. اینجا همین کار میکنه. ریاضیات پدیدایی برگردیم اونجا. گفتم اونجا میگفتم رادیکال 2 اینا رو بعداً تعریف خواهیم کرد. الان ببینید چطور تعریف میشه. حالا رادیکال 2 یعنی چی؟ یعنی این 1 اگه باشه اینم 1 باشه، رادیکال 2 یعنی این 1 این یکی میشه رادیکال 2. ها؟ من که نمیدونم رادیکال 2 چیه، ولی 2 رو میدونم چیه. درسته؟ 2 مساوی است با رادیکال 2 به توان 2. درسته؟ 2 رو که میدونم چیه. رادیکال 2 اصلا من برای من بی‌معنیه. هر وقت رادیکال 2 رو به من گفتن چیه، میگم منظور اینه که توان 2 این 2. همینجوری که هر کی به من گفت آی چیه، میگم معنیش اینه که توان 2 این برابر منهای 1. درست؟ همینجور این موهومی نسبت به موجودات که ببینید، این واقعا رادیکال 2 نسبت به موجودات باز یه جور دیگه یک مفهوم موهومی توی در موردش فکر کنم، ابسترکت. خب من الان به چی احتیاج دارم؟ من یکی به رادیکال 2 احتیاج دارم، یکی به منهای رادیکال 2 احتیاج دارم. منهای رادیکال 2 هم اینجاست دیگه، این یک میشه منهای رادیکال 2 یه جایی. ها یا اونجوری بگم نه ببخشید اینجا خیلی روز باید کرد. این میشه منهای رادیکال 2 یعنی رادیکال مثبت منفی مثل آی دیگه. پس من الان بخوام معادلات اون ریشه این معادله صحبت کنم، راجع بهش مطالعه یکی احتیاج دارم. یکی فقط این نقطه و این نقطه. یعنی چی؟ یعنی میام کیو رو ادجوین میکنم با رادیکال 2. درست؟ اونجا کیو رو ادجوین کردم با آی. اینجا میگم این میشه smallest extension of Q. منتها چی؟ با رادیکال.
الان این اکستنشن به من اجازه خواهد داد که بتونم در مورد ریشه های این معادله صحبت کنم و در مورد شخصیت اون معادله صحبت شد؟ حالا داریم یه چیز دیگه یواشش هم یه بحث امروز رو تموم بکنیم دیگه، از 2 ساعت اینا داره چیز میشه، بقیه‌اش رو جلسه بعد. فرض کنید که من معادله‌ای داشته باشم که به این شکل باشه. حالا من از شما بخوام که اینجا نگاه نکنید، دارم برای خودم می‌نویسم. مثلا بشه x2 به علاوه 1 در x2 منهای 2 مساوی 0. اینجا یعنی شما نمی‌بینید، میشه x4 منهای 2x به علاوه منهای x2 منهای 2. پس شما معادله دارید که x4 منهای x2 منهای 2 مساوی 0. خب به شما میگن که در مورد ریشه های معادله باید صحبت کنیم. در یه فیلدی باید صحبت کنیم. در کدوم فیلد؟ خب میگید که کیو طبق معمول، ولی آیا کیو کافیه برای این؟ میتونیم میگیم نه. همین کاری هم که میکنم خیلی مهمه ها، جلسه بعد خواهید میگیم نه به این دم، چون من میتونم بنویسم x2 به علاوه 1 ضرب در x2 منهای 2 مساوی 0. بعد بگم این ریشه هاش هست x1 i x2 منهای i x3 رادیکال 2 و x4 منهای رادیکال 2. 4 تا ریشه داره، ولی این 4 تا ریشه هیچ کدومش کیو نیستن. حالا میتونم برای اینکه خوشمون بیاد یه دونم x منهای 3 بهش ضرب کنم که xم مثلا کیو باشه، ولی خیلی فرق نمیکنه. خب الان من بخوام این ریشه ها رو صحبت کنم، در این فیلد نمیشه یا اکستندش میکنم. smallest extension. اول Q رو اکستند میکنم با I، نتیجه به این Q یه دونه I و یه دونه منهای I اضافه میکنم به فیلدش. باید تعریف فیلد رو بده ها. وقتی من میگم این Q این الان یه فیلد جدیده، وقتی میگم فیلد جدید یعنی اون تعاریف 5 تا تعریفی که اونجا کردم باید درش چی؟ اینم سر بکنم. نتیجه این هر چی شد کافی که نیستیم. چرا؟ چون هنوز این دو تا ریشه رو نمیتونم. نتیجه رو با رادیکال 2 ادجوین میکنم. حالا این فیلد جدیدی میشه که 2 بار ادجوینش کردیم. یه دفعه با این نتیجه رو باید. حالا اینا رو هم در بر بگیره. مثلا رادیکال 2 را در اون اونوری شما تجسم بکنید. عمود به چیز که با اون آی قاطی نشه. الان شد یه دونه فیلدی که کیو اینوریه، رادیکال 2 ها در این جهت، آی هم در این جهت. یه فیلد جدیدیه. ولی مینیماله، کوچکترینشه. چرا؟ چون فقط همونا رو در بر بگیره. در این حال کیو هم هست. کیوش به حذف نمیکنه. اون چیز بنیادی هست. فیلد مادره. میتونستم این کار رو بکنم. میتونستم بیام اول کیو رو با رادیکال 2 ادجوین بکنم، نتیجه رو با رادیکال با آی ادجوین. هیچ فرقی نمیکنه. جلسه دیگه خواهیم دید، امروز وقت نیست که نتیجه دو تاش یکی. کلی صحبت راجع به اینا داریم. این هم میشه فیلد جدید که اکستند میکنیم. حالا میتونیم ما خیلی بیشتر رفتیم درجه 4 نه؟ درجه 5. فرض کنید که من یه معادله داشته باشم که به این شکل باشه. یه دونه هم این باشه. حالا شما خودتون اینو به x2 منهای 3 ضرب بکنیم میشه. یعنی شد معادله درجه 6. درسته؟ اگه شما بخواید اینو حلش بکنید، ها در فیلد جدیدی احتیاج داره. حالا رادیکال 3 هم اومد. چون الان یه x5 شما هست رادیکال 3 و x6 شما هست منهای رادیکال 3. البته میتونستم یه جوری بنویسم که این بشه مثلا به صورت 3 به علاوه رادیکال 3، این یکی بشه 3 منهای رادیکال 3 مثلا میگه. خب یا به صورت a به علاوه b رادیکال 3 مثلا بنویسیم. جلسه دیگه خواهیم دید. ولی برای ساده تر، حالا من این فیلدی که من احتیاج دارم برای این رادیکال 3 هم رادیکال 3 چیه؟ ایرشناله، مثل رادیکال 2 جزء اون نیست. ولی توی این هم نیست، رادیکال 2 هم نیست، رادیکال توی آی هم نیست. نتیجه من میام هر چی که اینجا هست با رادیکال 3 هم چی؟ جوین میکنم.
شد. الان من میتونم دیگه یه فیلد جدیدی به دست آوردم، کوچکترین فیلد ممکن که میتونم معادله ریشه‌های معادله درجه 6 رو مطالعه بکنم. این چیزیه که گالوا معرفی می‌کنه. این صحبت‌هایی که می‌گیم شاهکار، واقعا شاهکار. یه دلیل شاهکار بودن برمیگرده به صحبت‌های ما در ریاضیات پدیدایی که اونجا یادتون باشه من یک اکسیوم تعریف کردم، فقط هیچ چیزی تعریف نکردم. رفتیم آی رو تعریف کردیم ولی رادیکال دو رادیکال سه رو تعریف نکردیم. الان می‌بینید که می‌تونیم تعریف اینا رو هم بهش اضافه کنیم. پس وقتی وارد جبر کلیفوردی میشیم اینا رو ما داریم. بحث هندسه جبری یا جبر کلیفوردی زمینه رو داریم آماده می‌کنیم برای این کار. خیلی قشنگه و از شر ریل هم راحت شده. اعداد رشنال هم می‌بینی که یه جوری وارد صحبت‌ها می‌شدیم. منتها وارد چیه؟ بودهای دیگه ای شده. خب فرض کنید حالا من توی این معادله‌ای که بخوام حل کنم چند تا فیلد آوردم، یه دونه کی آوردم، یه دونه ادجوینتش پایین شد، خودش یه فیلد دیگه میتونم بگم، این میشه یه فیلد دیگه، این میشه چند تا فیلد، درسته؟ در داخل یه فیلد اینا ساب فیلدای اون فیلدن، درسته؟ مثلا اگه حالا من فقط اینو در نظر بگیرم میشه ساب فیلد کلی، فقط مثلا اینو در نظر بگیرم با ادجوینت کیو بعد میشه ساب فیلد. انواع از ساب فیلدا. خب بحث‌های همومورفیسم، اتومورفیسم، ایزومورفیسم در مورد گروپ، در مورد فیلد دقیقاً همون بحث هست. بنابراین ما اینجا دنبال چی هستیم؟ اگه یه فیلد دارم اونجا یه گروپ داشتم، ساب گروپاش اتومورفیسم صحبت می‌کردیم. درسته؟ الان فیلد دارم، ساب فیلدا اتومورفیسمشو راجع بهش صحبت بکنیم. اونجا گفتم که خود اتومورفیسم ها اگه باشه مهم یک مثلا در یه فیلد کلی که صحبت می‌کنیم چند تا اتومورفیسم هست، مثلا 3 تا اتومورفیسم. این 3 تا اتومورفیسم با هم دیگه یه گروه تشکیل میدن. حالا در مورد فیلد صحبت می‌کنم. این گروهی که ساب فیلدا ایجاد میکنن با اتومورفیسمشون بهش میگیم چی؟ گروه گالوا. اینو دیگه بهش میگیم گروه گالوا. و اینی که ما استفاده خواهیم کرد الان دیگه میتونیم حدس بزنیم برای مطالعه ریش‌ها خیلی چیزایی. حالا برم دیگه 2 ساعتی رو شد، اگه برم این بحث ادامه بدم یه خود خسته کننده میشه برای شما. من ادامه خواهم داد اینجا ولی برای شما با در 2 جلسه متفاوت ارائه میکنیم توی سایت یا توی یوتیوب که میذاریم، توی 2 جلسه متفاوت خواهد. خب جلسه بعدی خواهد بود که اینا رو من دقیق‌تر صحبت بکنم چون الان فقط یه اشاره‌ای کردم. این جلسه همش تعریف‌ها بود. در مورد اینا خیلی با جزئیات زیادی صحبت خواهیم کرد. ساب فیلدها رو مطالعه خواهیم کرد، اتومورفیسم ساب فیلدها رو مطالعه خواهیم کرد تا برسیم چی دقیق‌تر و یه چیزای دیگه هم اون توابعی که تعریف می‌کردیم بین اتومورفیسم بین این و این تابع، راجع به این توابع صحبت خواهیم کرد، چه ویژگی‌هایی دارن و چیزای جالب‌تر. درسته که خیلی زیاد صحبت خواهد. تا اینجا سوسنتون ممنون، مواظب خودتون باشید.